بچه مریض بود و ایشون قطع امید کرده بودن از اینکه این بچه شیرخواره بوده. بچه هم داشت میمرد، بچه اون ساعتهای آخر بود و داشت از بین میرفت میمرد. خودم این نظر به ذهنم رسید که اگر این بچه خوب شد منظومه‌ای بگم درباره امام حسین. بعد شروع کردم فکر کردن به علی اصغر و تشنگی علی اصغر. یهو به ذهنم اومد که این بچه 3 روزه 4 روزه به دستور دکتر نه آب خورده نه شیر، بچه تشنه است. گفتم با خودم که این که داره میمیره بذار من آب بهش بدم بمیره، حالا که داره میمیره اقلا تشنه نمیره. میگو بلند شدم آب آوردم با چای خوری، ذره ذره آب ریختم لای لبهای این بچه. 1-2-3 بار که این کار کردم دیدم چشماش باش. بیشتر آب بهش دادم، شروع کرد گریه کردن. مادرش رو صدا کردم، گفتم که بیا بچت شیر میخواد.